نگرانی از تراژدی کوبانی به رغم آتش‌بس میان کردها و دمشق. امروز 25 ژانویه 2026 قرار است در مناقشه اخیر سوریه سلاح‌های ارتش این کشور و نیروهای کرد برای 2 هفته دیگر خاموش بمانند. در این مدت زندانیان داعش به عراق منتقل می‌شوند، اما و کوبانی بدون برق، آب و اینترنت. در محاصره نیروهای احمد شرع است و علیرغم به اصطلاح آتش بس، ولی حمله نیروهای ارتش عربی جولانی علیه روستاهای اطراف کوبانی شروع شده. چند ساعت پس از پایان رسمی آتش بس میان نیروهای دولتی و نیروهای دموکراتیک سوریه SDF، وزارت دفاع این کشور از تمدید توافق برای 15 روز دیگر خبر داد. نیروهای دموکراتیک سوریه با محوریت کردها نیز این خبر را تایید کردند. به گفته SDF، این تصمیم با میانجیگری بین المللی اتخاذ شده است. وزارت دفاع سوریه اعلام کرده که هدف از تمدید آتش‌بس تسهیل انتقال زندانیان وابسته به گروه تروریستی دولت اسلامی داعش به عراق بوده است. دولت انتقالی سوریه در هفته‌های گذشته به شکل نظامی در مناطقی در شمال شرق این کشور که تحت کنترل کردها بود وارد عمل شد. در جریان این درگیری‌ها، نیروهای دولتی توانستند بخش‌های وسیعی از این مناطق را دوباره تحت کنترل حکومت مرکزی درآورند. در این میان، شهر کردنشین کوبانی به طور کامل به محاصره ارتش سوریه درآمده است. از سرگیری استخراج نفت توسط دمشق. زمینه این تصمیم کشمکش قدرت میان SDF و دولت انتقالی سوریه بر سر ادغام نیروهای ائتلاف دموکراتیک با محوریت کردها در ساختار حکومتی سوریه است. SDF در روزهای اخیر از مناطقی در شمال شرق کشور که در نبرد با داعش تصرف کرده بود، از جمله مناطق غنی از انرژی و منابع طبیعی، عقب نشینی کرده است. این مناطق اکنون در اختیار ارتش سوریه قرار دارد. شرکت‌های دولتی نیز طبق گزارش خبرگزاری دولتی سانا، ارسال نفت استخراج شده به پالایشگاه‌های هومس و بندر بانیاس در غرب سوریه را از سر گرفتند. انتقال زندانیان داعش به عراق در شمال شرق سوریه، زندان‌ها و اردوگاه‌هایی قرار دارند که محل نگهداری اعضای داعش و خانواده‌هایشان هستند. این اردوگاه‌ها و زندان‌ها تا همین اواخر تحت کنترل نیروهای کرد بودند، اما اینک نیروهای دولتی کنترل برخی از آنها را در دست گرفتند. در پی درگیری‌های اخیر، نگرانی‌هایی درباره از دست رفتن کنترل بر این مراکز و زندانیان وجود داشت و گزارش‌هایی نیز از فرار برخی زندانیان منتشر شده بود. احمد شرع، جهادگرای سابق و رئیس جمهوری موقت کنونی سوریه، یکشنبه گذشته به همراه مظلوم عبدی، فرمانده SDF، توافق آتش بس را امضا کردند. بر اساس این توافق که از سه‌شنبه گذشته قدرت اجرایی می‌یافت، قرار بود اداره خودگردان کردها و نیروهای شبه نظامیش در شمال و شمال شرق سوریه در ساختار دولت مرکزی ادغام شود. همچنین قرار است دولت سوریه مسئولیت زندانیان داعش را که تاکنون در اختیار کردها بوده بر عهده بگیرد. ایالات متحده در چارچوب این آتش‌بس انتقال 10 زندانی داعش به عراق را آغاز کرده است. هدف این است که تا 7000 زندانی داعشی به کشور همسایه سوریه منتقل شوند. به گفته مقام‌های عراقی، این افراد دارای تابعیت عراقی و نیز تابعیت‌های خارجی هستند. آلمان قصد بازگرداندن اتباع زندانی خود را ندارد. بر اساس راپورتی از دویچ اوله آلمان، طبق اعلام سازمان امنیت داخلی آلمان موسوم به اداره حفاظت از قانون اساسی، بر پایه اطلاعات نهادهای اطلاعاتی این کشور، پیش از آغاز عملیات نظامی اخیر، حدود 40 نفر با تابعیت آلمانی در بازداشت نیروهای کرد بودند. روشن نیست که آیا این افراد نیز به عراق منتقل خواهند شد یا نه. سخنگوی وزارت خارجه آلمان اعلام کرده است که در حال حاضر برنامه‌ای برای بازگرداندن این مردان وجود ندارد.
آتش‌بس میان ارتش و نیروهای دموکراتیک سوریه با محوریت کردها که ابتدا برای 4 روز تعیین شده بود، شنبه گذشته ساعت 20 به وقت محلی به پایان رسید. پیشتر، به رغم انتشار گزارش‌هایی درباره تمدید آتش‌بس، بیانیه‌ای رسمی در این خصوص منتشر نشده بود. تنها 3 ساعت پس از پایان آن بود که وزارت دفاع سوریه تمدید 2 هفته‌ای آتش‌بس را اعلام کرد. اعلام بسیج عمومی توسط کردها. یگانهای مدافع خلق یپگ و یگانهای مدافع زنان یپژ که ستون فقرات نیروهای دموکراتیک سوریه را تشکیل می‌دهند، پیش از تمدید آتش‌بس فراخوان بسیج عمومی صادر کردند و از تمامی کردها خواستند تا برای دفاع از کردستان سوریه، روژاوا، خود را به شمال این کشور برسانند. این فراخوان در واکنش به پیشروی‌های ارتش دولت موقت و خروج نیروهای عرب متحد SDF از این ائتلاف صادر شد. به گزارش رسانه‌های محلی، تاکنون صدها جوان از اقلیم کردستان عراق، ترکیه و حتی کردهای ایرانی خود را برای دفاع از روژاوا به شمال سوریه رساندند. بر اساس گزارش‌ها، روزانه اتوبوس‌های مملو از داوطلبان از شهرهایی مانند اربیل و سلیمانیه به مرز سوریه می‌رسند. مقام‌های کرد اعلام کردند که فراخوان بسیج عمومی برای تقویت موقعیت دفاعی صادر شده است. نگرانی از تکرار تراژدی کوبانی. شهر کوبانی، نماد جهانی شده مقاومت کردها در برابر داعش، اکنون تحت محاصره نیروهای دولت موقت سوریه قرار گرفته و وضعیت انسانی در آن به مرز فاجعه رسیده است. کمبود سوخت، مواد غذایی و دارو منجر به مرگ حداقل 4 نفر از جمله کودکان بر اثر سرما در روزهای اخیر شده و حدود 150,000 غیرنظامی بدون دسترسی به خدمات اساسی گرفتار شدند. سازمان ملل متحد و گروه‌های امدادی و حقوق بشری گزارش دادند که محاصره کوبانی توسط نیروهای احمد شرعه باعث قطع آب و برق و اینترنت شده و ساکنان این شهر در مدارس و مساجد پناه گرفتند. کوبانی از سپتامبر 2014 تا ژانویه 2015 صحنه نبردهای سنگین میان نیروهای کرد و اعضای داعش بود. مقاومت تاریخی کردها در برابر تروریست‌های دولت اسلامی با حمایت ائتلاف بین‌المللی به رهبری آمریکا به شکست داعش در این منطقه انجامید. این مقاومت تاریخی کوبانی را به اسطوره جهانی مقاومت در برابر داعش بدل کرد. آوارگی در آوارگی. وضع اسفبار قامشلو در چنین شرایطی، شهر قامشلو واقع در شمال استان هسکه به پناهگاهی برای 10,000 آواره تبدیل شده است که بسیاری از آنها برای چندمین بار ناگزیر از جابجایی شدند. طبق گزارش دفتر هماهنگی امور انسانی و آوارگان مناطق خودگردان، در روزهای گذشته بیش از 20,000 نفر به شمار آوارگانی که به این منطقه پناه بردند افزوده شده است. آوارگان افرین که پس از اشغال این شهر توسط ترکیه در سال 2018 به منطقه شهبا واقع در شمال حلب پناه برده و تا دسامبر 2025 عمدتاً در آنجا مانده بودند، پس از سقوط اسد به محله‌های شیخ مقصود و اشرفیه در حلب رفتند. این آوارگان که در پی حمله ارتش در اوایل ماه جاری ژانویه به رقه جابجا شده بودند، اخیراً بار دیگر به هسکه و سپس به قامشلو منتقل شدند. خانواده‌ها در مدارس، مساجد و مراکز موقت اسکان داده شدند، اما زمستان سخت شرایط را وخیم‌تر کرده است. مقام‌های اداره خودگردان روژاوا هشدار دادند که بدون کمک‌های پایدار، بحران انسانی در این منطقه تشدید خواهد شد. کردها چه می‌خواهند؟ نیروهای دموکراتیک سوریه به نمایندگی از کردها درخواست‌های مشخصی را برای پایداری آتش‌بس مطرح کردند. درخواست‌هایی که تاکنون پاسخ مثبتی از دمشق نگرفته است. حفظ خودمدیریتی محلی در چارچوب سوریه متحد،
ادغام نیروهای SDF در ارتش سوریه بدون از دست دادن هویت کردی، تضمین حقوق اقلیت‌ها در قانون اساسی جدید و خروج نیروهای ترکیه از مناطق اشغالی همچون افرین و سریکانی رئوس مطالبات کردها را تشکیل می‌دهد. آنها همچنین خواستار کمک بین‌المللی برای بازسازی منطقه و انتقال امن زندانیان داعش هستند. در مقابل، دولت موقت در دمشق که روابط تنگاتنگی با ترکیه به عنوان دشمن دیرینه نیروهای دموکراتیک سوریه دارد، بر ادغام کامل نیروهای SDF به صورت منفرد در ارتش اصرار دارد و آن را امری ضروری برای وحدت ملی می‌داند. مذاکرات با میانجیگری آمریکا ادامه دارد، اما به گفته منابع دیپلماتیک، اختلافات عمیق نشانگر شکنندگی آتشبس است. مند نیروهای دموکراتیک سوریه که مورد حمایت آمریکا بود، در پیروزی نهایی بر داعش در سال 2019 نقشی تعیین کننده ایفا کرد. اما دولت دونالد ترامپ، رئیس جمهوری آمریکا، اکنون از دولت انتقالی احمد شرعه حمایت می‌کند. احمد شرعه، جهادگرای سابق، رهبری گروه اسلامگرای هیئت تحریر شام را با نام ابو محمد جولانی بر عهده داشت. گروهی که در دسامبر 2024 بشار اسد، دیکتاتور سابق سوریه را سرنگون کرد. وزارت خارجه آمریکا جولانی را در ماه مه 2013 در فهرست تروریست‌های جهانی خود قرار داده و 4 سال بعد نیز جایزه‌ای 10 میلیون دلاری برای دستگیریش تعیین کرده بود. دولت اسلامگرای انتقالی احمد شرعه متهم به نقض حقوق بشر و کمکاری در تأمین امنیت اقلیت‌هایی چون علویان، دروزی‌ها و کردهاست. وضعیت حقوق بشر در سوریه همچنان از نظر نهادهای مستقل بین‌المللی شکننده ارزیابی می‌شود. اینجا کمه.
برای کاملیای انتخابی فرد، از رضاشاه تا ولی فقیه، تداوم نظم قومی قبیله‌ای قدرت در ایران. نه به خاطر اهمیت ایران، بلکه تنها برای عیان شدن جهالت. اگر بخواهیم صادقانه به تاریخ معاصر ایران نگاه کنیم، باید بپذیریم که مسئله اصلی ما نه صرفاً این رژیم یا آن رژیم، بلکه تداوم یک منطق واحد قدرت است. منطقی که از رضاشاه تا جمهوری اسلامی با چهره‌های متفاوت اما روحی یکسان بازتولید شده است. کد خدامنشی متمرکز، تک صدا، غیر پاسخگو و متکی بر تقدس فرد پهلوی اول. مدرنیزاسیون بدون شهروند. رضاشاه دولتی مدرن ساخت، اما جامعه‌ای مدرن نساخت. راه آهن، ارتش، ثبت احوال و دانشگاه ایجاد شد، اما نهاد پاسخگویی شکل نگرفت. جامعه مدنی سرکوب شد، سیاست به فرمان تقلیل یافت. در این مدل شاه نه نماینده ملت بلکه کدخدای کل کشور بود، کسی که میدید، تصمیم میگرفت و پاسخ نمیداد. این همان منطق اقتدار قبیله‌ای است که فقط لباس دولت ملت پوشیده است. مدرنیزاسیون بدون دموکراسی، یعنی قبیله با یونیفرم. پهلوی دوم، اسطوره‌سازی نه نهادسازی. محمد رضا شاه به جای اصلاح این نقص بنیادین آن را عمیق‌تر کرد. حزب واحد، رستاخیز، تقدس شخص شاه، تقلیل سیاست به وفاداری، حذف تدریجی هر صدای مستقل. شاه خود را پدر ملت می‌دانست، نه پاسخگوی ملت. این دقیقاً همان الگوی ریش سفیدی سیاسی است، جایی که مشروعیت از تاریخ و خون می‌آید، نه از قرارداد اجتماعی. نتیجه روشن بود. جامعه‌ای که تمرین نقد نکرده در لحظه بحران یا منفجر می‌شود یا به دام اقتدار جدید می‌افتد. جمهوری اسلامی، کد اقدام‌ونشی در لباس دین. جمهوری اسلامی برخلاف ادعایش گسست از گذشته نبود. تداوم همان منطق با زبان دینی بود. ولایت فقیه مساوی کدخدای مقدس، شورای نگهبان مساوی صافی طایفه، بیعت جایگزین، رأی مؤثر نقد برابر ارتداد یا دشمنی. اینجا هم پاسخگویی بی‌معناست. تک صدایی وحدت نامیده می شود. شایستگی قربانی وفاداری می شود. تفاوت پهلوی و جمهوری اسلامی در لباس ایدئولوژی است، نه در منطق قدرت. شاه پرستی امروز، بازگشت ناخودآگاه به قبیله. شاه پرستی معاصر بیش از آنکه پروژه‌ای سیاسی باشد، واکنش روانی به ترس از مسئولیت جمعی است. در این گفتمان رهبر نقد نمی شود، امید می شود. برنامه جای خود را به نام خانوادگی می دهد. گذشته تطهیر و اسطوره می شود. شکست‌ها به گردن مردم نفهم می افتد. این دقیقاً همان منطق قبیله‌ای است. ما اگر شکست خوردیم چون به کدخدا گوش نکردید. سلطنت طلبی بی پاسخگو، نه آلترناتیو جمهوری اسلامی، بلکه همزاد تاریخی آن است. مسئله واقعی ناتوانی در پذیرش شهروندی ایران. بارها حکومت عوض کرده، اما هنوز با شهروند بالغ آشتی نکرده است. تا زمانی که پرسش را بی احترامی بدانیم، رهبری را مقدس کنیم و شایستگی را فدای تبار و نام کنیم. هر نظامی، شاه، شیخ یا ژنرال به همان سرنوشت دچار خواهد شد. جمع‌بندی نهایی. مشکل ایران فقدان شاه خوب یا شیخ خوب نیست. مشکل ذهن کد خدامنشانه است که قدرت را می‌پرستد و مسئولیت را پس می‌زند. دموکراسی از صندوق رأی شروع نمی‌شود. از لحظه‌ای شروع می‌شود که جامعه جرأت کند به رهبرش بگوید پاسخ بده.
در کوههای کردستان عراق، تنها 30 مایل 48 کیلومتر دورتر از مرز ایران، CBS نیوز صبح پنجشنبه با جنگجویانی که بسیاری از آنان زن بودند، از یک حزب مسلح اپوزیسیون کرد ایرانی دیدار کرد. در کوههای کردستان عراق، تنها 30 مایل 48 کیلومتر دورتر از مرز ایران، CBS نیوز صبح پنجشنبه با جنگجویانی که بسیاری از آنان زن بودند، از یک حزب مسلح اپوزیسیون کرد ایرانی دیدار کرد. این حزب میگوید آماده مقابله و کمک به سرنگونی حاکمان روحانی و تندرو جمهوری اسلامی است. حزب دموکرات کردستان ایران PDKI در داخل ایران ممنوع است و در تبعید، در آن سوی مرز و در کردستان عراق فعالیت می کند. این حزب سالهاست برای روزی که بتواند رژیم ایران را از قدرت برکنار کند آموزش دیده است. با این حال، رهبر حزب به CBS نیوز گفت که هنوز زمان اقدام فرا نرسیده است. به ویژه پس از عقب نشینی پرزیدنت ترامپ از تهدیدهای خود درباره مداخله در ایران. پرزیدنت ترامپ روز چهارشنبه اعلام کرد که بر اساس منابع موثق شنیده است کشتار در ایران در حال توقف است و افزود که پس از سرکوب خشونتبار 2 هفته اعتراضات گسترده هیچ برنامه‌ای برای اعدام‌ها در این کشور وجود ندارد. با این حال، منابعی در داخل ایران به CBS نیوز گفتند که سرکوب مقامات ایرانی ممکن است منجر به کشته شدن بیش از 12,000 نفر شده باشد. آماری که احتمال می رود حتی بسیار بالاتر باشد. ناآرامی‌ها در ایران همچنان ادامه دارد. اعتراضاتی که در واکنش به بحران عمیق اقتصادی مردم را به خیابان‌ها کشانده است. فرمانده سیران گرگولی به CBS نیوز گفت: این اعتراضات به ما امید داد که رژیم سرکوبگری که با انقلاب اسلامی 1979-1357 به قدرت رسید، سرانجام سرنگون خواهد شد. اما این تنها در صورتی ممکن است که مردمی که در خیابانها تظاهرات می کنند، کمک بین المللی دریافت کنند. مصطفی هجری، رهبر حزب دموکرات کردستان ایران، بیش از 4 دهه است که در تبعید زندگی می کند و سرکوب چندین موج بزرگ اعتراضی از سوی حاکمان ایران را به چشم دیده است. او گفت نمی‌تواند با اطمینان بگوید که آیا آخرین قیام تعیین کننده خواهد بود یا نه. هجری توضیح داد: این موضوع بستگی دارد به اینکه آیا کشتار گسترده ادامه خواهد یافت یا خیر. اگر ادامه پیدا کند، قطعاً تظاهر کنندگان قادر به ادامه نخواهند بود. از سوی دیگر، سناریوهای دیگری هم وجود دارد. از جمله اینکه آمریکا وارد مذاکره با رژیم ملاها شود و آنها را وادار به پذیرش شروط خود کند. در این صورت، رژیم می‌تواند برای مدتی دیگر به حیات خود ادامه دهد. هجری افزود که امیدوار است ایالات متحده مداخله کند. به ویژه حملاتی علیه ایران که مراکز نیروهای سرکوبگری را که به مردم در خیابانها شلیک می‌کنند و همچنین نهادهای به اصطلاح قضایی وابسته به رژیم را هدف قرار دهد. ما می‌خواهیم شاهد نابودی این نهادها باشیم. او گفت: اکثریت مردم ایران از این رژیم ناراضی‌اند و در برابر آن ایستادند. با این حال، هجری در غیاب حمایت خارجی گفت که اعزام نیروهای حزب به داخل ایران و فراخواندن درآمدهای معکوس داشته باشد. او توضیح داد:
در شرایط کنونی بازگشت نیروهای مسلح به داخل کشور به نفع تظاهر کنندگان نیست. زیرا این اقدام بهانه‌ای به رژیم می‌دهد تا مردم را سرکوب و قتل عام کند. به همین دلیل هنوز زمان چنین تصمیمی فرا نرسیده است. اما وقتی به این جمع‌بندی برسیم که بازگشت نیروهای پیشمرگ دیگر بهانه‌ای برای سرکوب مضاعف نخواهد بود، آنگاه ممکن است چنین اقدامی انجام شود. هجری همچنین گفت که حزب دموکرات کردستان ایران خواهان آن است که کردها که حدود 10% جمعیت ایران را تشکیل می‌دهند و سایر اتنیک‌ها بتوانند در چارچوب قانون دموکراتیک زندگی کنند، فرزندانشان به زبان مادری آموزش ببینند و دولت این حق را به رسمیت بشناسد. او تأکید کرد که جنگجویان اپوزیسیون آموزش دیدند و آمادند، حاضر برای روزی که حزب به آنها نیاز داشته باشد. با این حال، در شرایطی که رهبران تندروی ایران حداقل در مقطع کنونی بار دیگر از یک چالش جدی جان سالم به در برده‌اند، حزب دموکرات کردستان ایران و میلیون‌ها ایرانی که هنوز در داخل کشور هستند، فعلاً چاره‌ای جز انتظار ندارند. لم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ
بۆژینی ژێر دەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆژینی بەسەر بەستی کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژ نییە کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە وناو تمام جهان اردو لک و لر بران لروجتن همیشه خن و گیان خویان دان من کوری رو جلاتم وردو ساواتم نزالی کرماشانم تاق وسانه نماواتم ریشه دارن نجاتم بدینی وزاتم سر برسم جور براو من لتوانم وادم يعني سمانة منا كردستان كان منا ويخاك افتخار كم كاي هرسوان منا ويتاسم كرم
فریاد تو فریاد من فریاد ایران است فریاد شیران است این فریاد شیران است بردشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است بردشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است بردشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است بردشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است
مەڵەکشایی بەژنی بەرزی شەهیدێکە مێژوو هاتووە پێش ناشتنی سەردەمێکی بە خوێنی ئەو پیرۆزکە کچانی ڕۆژ لە قەسری شیرینی فەرهاد بە مەشخەڵی هەتاوە خەوی تاریکی تێکەدەن هاوارەکەن ئێمە نانمان لە گەروی شێر دەرهێناوە چۆن مافی خۆ لە دەستی دێ و دەرناهێنین کوڕانی ئاگر و ئیلام و وارسانی ماد و شاکۆ هاوارەکەن هۆ داگیرکەر بڕوانە بۆ ئەو شاخانە کەی وەرزەڕین سەری شۆڕ کرد کەی پەڕوا بوو بە دەشتایی کەی بینیتان بێستون سەری هەڵگرتووە ئەو کات زیاتر دڵنیابن کورد ڕیشەی زیاتر ڕۆچووە ئێوە دەیان جار نێژراون کورد زیندووە و نەمردووە ئیلامی ئاگر و سەنگەر لە فەرهەنگی گشت شەقامێک ترس و لەرزی هاوێشتە دەر هاواری کرد دیکتاتۆری بەخوێن تینوی شاری تاران کە فەس بێنی سنوورەکان ئەخەی نەژێر سێبەری باڵ ڕەشەبابیت ئەبین بە بەردی ڕوش و سەخت کۆماری سێدارە و پەتبی بۆت ئەبین بە ئاودانان ببیت بە ئاگر و ئاسن ببیت بە ئاگر و ئاسن لێت ناترسین ئەتکەین بە تۆزی سەربانان بەدرێژی ژین من ئامادەم بۆ ئیمەندی مەی نەترادام بەدرێژی ژین من هەرگیز نامرم هەڵۆ ئاساژیاوم بەرەو لووتکایە ئافڕم با بزانم دوژمنانم بەستێ خاکم گەوهەرە بۆ ئازادی وڵاتم لە کاروان نابڕم
ئازایەتی فلمێ چاوێم ناسەڕم نامری نامری تۆ قەڵای خۆڕاگیری کوژێتەوایە باوەڕم بابای ئازادی نەبێ بە هیچ بایەک ناگڕم ئەی نیشتیمانم ڕوح و جانم هەر بە فیداتە کەفنی ئاڵای شەهیدان نەبێ کەفن بۆ خۆم ناکڕم گرچی تووشی ڕەنجەڕۆی و حەسرەت و دادن ئەمن قەت لەدەست ئەم چەند خەسم ڵانا بەزێ واردن ئەمن گەرچی تووشی ڕەنجەڕۆی و حەسرەت و دادن ئەمن قەت لەدەست ئەم چەند خەسم ڵانا بەزێ واردن ئەمن من لە لۆمە و دانە و زنجیر و داربانم نییە از کرانه کن تا راز گفتم تو تشنگان عرب در میزان گفتم تو دایه به لب بر مزار گفتم تو آزادی سرودت لب به لب میرسد فردا شد خورشیدم شب به شب میرسد
لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژنیا کە نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەژینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەژینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە
جواری و من چیه عشق و هنزی گرمی خور وجد و هورازو گوی ریمان لب پیدا کوی پنجمالی هل پیچین هر و کانی شتا رید پیوین ریبرو دریای اوی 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 ڕۆژ هاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتێمەیە گڵپەیژی نای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهاڵەتمان ڕۆژ هاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتێمەیە گڵپەیژی نای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهاڵەتمان مەشخەڵی ئازادی لە ڕاپەڕینی ئەمجارە ئیلامە پێشەنگی خەبات مەڵەکشایە بڕیاردەری شەقامەکانی ڕۆژهەڵات ئەمجارەیان ڕۆژهەڵاتم یەکدەنگ دژ بە داگیرکەرە کچ و کوڕی ژن و پیاوی پێشمەرگەی چیا و سەنگەرە مەشخەڵی دەستی لاوانم وەرزی تاریکی تێگڕوخان خوێنی کوڕانی مەڵەکشا گوڵی ئازادیان ڕوان سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم زوانە کرماشانم بە جوان ڕۆ و سەلاسەوە بەڕوان سەر و پاوەوە بەسەر فێڵ و زەهاوەوە بە هەموو هەوراماناتی بە یەک هەڵوێست و یەک پەیام دەست دەخەنە دەستی ئیلام چاوەڕێ بن لە ڕستانم خوێنی نوێ ئەڕێژێتە نێو دەمارم ڕێبواری ڕێگای قازیە و تێکۆشەری ڕێی کۆمارم پشتی ئیلامم بەرنادا و دەبێ بە دەنگی مەڵەکشا بێدەنگی شەقام ئەشکێنێ و وەک خۆر لە ئاسمانی گەشە چاوەڕێ بن سنەی خوێناویم ناتوانێ بێدەنگی شەقام نەشکێنێ ئەو هەمیشە پێشەنگ بووە و دژمن بە چۆکدا ئەهێنێ ئاخر سنە لێوان لێوە لە لاوی خوێن گەرمی وڵات پڕا و پڕە لە سرود و دەنگی زوڵاڵی ڕۆژهەڵات دەستی ئەم شۆڕشەم ئەگرێ و ئەبێ بە سەنگەری ئیلام لە تۆڵەی مەرگی ژینادا ڕائەماڵێ تەختی ئیمام سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم زوانە مەهابادم لە چوار چرا و سەبڵاغەوە لەسەر مەزاری پێشەوە و لە مەتەرێزی شاخەوە
تەپڵی ڕاپەڕین لێ ئەدەن دەڕژێنە سەر کوچە و شەقام خوێنیان خوێنی مەڵەک شایە و دەبنە هێزی ئەژنۆی ئیلام ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نەڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نەڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ نەسنەم نەمەهابادم نەکرماشان بێدەنگ ئەبێ ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی ئاخون ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی ئاخون ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی پێدەنێینە وەرزی شادی لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ داوبۆژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی داوبۆژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆژینی بەسەر بەستی کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژنیا کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی
ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە ونال تمام جهان برد و لک و لر بران لروج تن همیشه خون و گیان خویان دان من کوری رو جلاتم برد و سوالاتم نزالی کرماشانم تاق سنة نمادم ريشة دار نجاتم بديني وزاتم سربرسم جورب براو من الثوان مادم يعني شمانة منا كردستان كان منا ويخاك افتخار كم كاي هرسوان منا ويتسم كرماشانا خاكي سرما يمانا يانم بودنا نزره هرچي كاي هرسوان شیران است بردش خیمان بر موکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است بردش خیمان بر موکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است
شیران است این فریاد شیران است بردش خیمان بر کوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است
مەڵەکشایی بەژنی بەرزی شەهیدێکە مێژوو هاتووە پێش ناشتنی سەردەمێکی بە خوێنی ئەو پیرۆز بکە کچانی ڕۆژ لە قەسری شیرینی فەرهاد بە مەشخەڵی هەتاوە خەوی تاریکی تێکەدەن هاوارەکەن ئێمە نانمان لە گەروی شێر دەرهێناوە چۆن مافی خۆ لە دەستی دێ و دەرناهێنین کوڕانی ئاگر و ئیلام و وارسانی ماد و شاکۆ هاوارەکەن هۆ داگیرکەر بڕوانە بۆ ئەو شاخانە کەی وەرزەڕین سەری شۆڕ کرد کەی پەڕوا بوو بە دەشتایی کەی بینیتان بێستون سەری هەڵگرتووە ئەو کات زیاتر دڵنیابن کورد ڕیشەی زیاتر ڕۆچووە ئێوە دەیان جار نێژراون کورد زیندووە و نەمردووە ئیلامی ئاگر و سەنگەر لە فەرهەنگی گشت شەقامێک ترس و لەرزی هاوێشتە دەر هاواری کرد دیکتاتۆری بەخوێن تیوی شاری تاران کە فەس بێنی سنوورەکان ئەخەینە ژێر سێبەری باڵ ڕەشەبابیت ئەبین بە بەردی ڕوش و سەخت کۆماری سێدارە و پەتبی بۆت ئەبین بە ئاودانان ببیت بە ئاگر و ئاسن ببیت بە ئاگر و ئاسن لێت ناترسین ئەتکەین بە تۆزی سەربانان بدرێژی ژین من ئامادەم بۆمی مەنگی مەینەت ڕادام بدرێژی ژین هەرگیز نامرم هەڵۆ ئاساژیاوم بەرە و لووتکایە ئافڕم با بزانم دوژمنانم بەستێ خاکم گەوهەرە بۆ ئازادی وڵاتم لە کاروان نابڕم
چاوێم ناسەڕم نامری نامری تۆ قەڵای خۆڕاگیری کوژێتەوایە باوەڕم بابای ئازادی نەبێ بە هیچ بایەک ناگڕم ئەی نیشتیمانم ڕووخوجانم هەر بە فیداتە گەفنی ئاڵای شەهیدان نەبێ گەفن بۆ خۆم ناکڕم گرچی تووشی ڕەنجەڕۆی و حەسرەت و دادم ئەمن قەت لە دەست ئەم چەند خەسم ڕانا بەزم ماردم ئەمن گرچی تووشی ڕەنجەڕۆی و حەسرەت و دادم ئەمن قەت لە دەست ئەم چەند خەسم ڕانا بەزم ماردم ئەمن من لە لۆمە و تانە و زنجیر و دارمانم نییە از کرانه کوه تا هنوز گفتم تو تشنگان عرب در میزان گفتم تو دایه به لب بر مزار گفتم تو آزادی سرودت لب به لب میرسد فردا شد خورشیدم شب به شب میرسد
نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژنیا کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە
چیە یشقە و هەمێزی گەرمی خۆر ڕژد و هەورا زووگەوەی ڕێمان لەبەر پێداکەوی پەنجەمە لێک هەڵدە پێچین هەر وەکوکانی شەتا ڕێدەپێوین ڕێدەپێوین ڕێبەر و دەریای ئەوین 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 ڕۆژ هاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتێمەیە گڵپەی ژینای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژاڵەتمان ڕۆژ هاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتێمەیە گڵپەی ژینای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژاڵەتمان مەشخەڵی ئازادی لە ڕاپەڕینی ئەمجارە ئیلامە پێشەنگی خەبات مەڵەکشایە بڕیاردەری شەقامەکانی ڕۆژهەڵات ئەمجارەیان ڕۆژهەڵاتم یەکدەنگ دژ بە داگیرکەرە کچ و کوڕی ژن و پیاوی پێشمەرگەی چیا و سەنگەرە مەشخەڵی دەستی لاوانم وەرزی تاریکی تێگڕوخان خوێنی کوڕانی مەڵەکشا گوڵی ئازادیان ڕوان سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم زوانە کرماشانم بە جوان ڕۆ و سەلاسەوە بەڕوان سەر و پاوەوە بەسەر فێڵ و زەهاوەوە بە هەموو هەوراماناتی بە یەک هەڵوێست و یەک پەیام دەست دەخەنە دەستی ئیلام چاوەڕێ بن لە ڕستانم خوێنی نوێ ئەڕێژێتە نێو دەمارم ڕێبواری ڕێگای قازیە و تێکۆشەری ڕێی کۆمارم پشتی ئیلامم بەرنادا و دەبێ بە دەنگی مەڵەکشا بێدەنگی شەقام ئەشکێنێ و وەک خۆر لە ئاسمانی گەشە چاوەڕێ بن سنەی خوێناویم ناتوانێ بێدەنگی شەقام نەشکێنێ ئەو هەمیشە پێشەنگ بووە و دژمن بە چۆکدا ئەهێنێ ئاخر سنە لێوان لێوە لە لاوی خوێن گەرمی وڵات پڕا و پڕە لە سرود و دەنگی زوڵاڵی ڕۆژهەڵات دەستی ئەم شۆڕشەم ئەگرێ و ئەبێ بە سەنگەری ئیلام لە تۆڵەی مەرگی ژینادا ڕائەماڵێ تەختی ئیمام سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم زوانە مەهابادم لە چوار چرا و سەبڵاغەوە لەسەر مەزاری پێشەوە و لە مەتەرێزی شاخەوە
تەپڵی ڕاپەڕین لێ ئەدەن دەڕژێنە سەر کوچە و شەقام خوێنیان خوێنی مەڵەک شایە و دەبنە هێزی ئەژنۆی ئیلام ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نەڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نەڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ نەسنەم نەمەهابادم نەکرماشان بێدەنگ ئەبێ ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی ئاخۆن ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی ئاخۆن ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی پێدەنێینە وەرزی شادی لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژ نییە کە نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی
ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە وناو تمام جهان اردو لک و لر بران لروج تن همیشه خون و گیان خویان دان من کوری رو جلاتم کردو سوالاتم نزالی کرماشانم تاق بسانه نمادم ریشه داره نجاتم بدینی وزارتم سر برسم جور براو من لتبار مادم یعنی شمان منه کردستان گان منه وی خاک افتخار کم کاری هرسوان منه پایتختم کرماشانه خاکی سرمایمانه یانم بودن نزده هرچی کاری هرسوانه شیران است بردش خیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است بردش خیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است
بردشخیمان بردوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است بردشخیمان بردوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است
مەڵەکشایی بەژنی بەرزی شەهیدێکە مێژوو هاتووە پێش ناشتنی سەردەمێکی بە خوێنی ئەو پیرۆزکە کچانی ڕۆژ لە قەسری شیرینی فەرهاد بە مەشخەڵی هەتاوە خەوی تاریکی تێکەدەن هاوارەکەن ئێمە نانمان لە گەروی شێر دەرهێناوە چۆن مافی خۆ لە دەستی دێ و دەرناهێنین کوڕانی ئاگر و ئیلام و وارسانی ماد و شاکۆ هاوارەکەن هۆ داگیرکەر بڕوانە بۆ ئەو شاخانە کەی وەرزەڕین سەری شۆڕ کرد کەی پەڕوا بوو بە دەشتایی کەی بینیتان بێستون سەری هەڵگرتووە ئەو کات زیاتر دڵنیابن کورد ڕیشەی زیاتر ڕۆچووە ئێوە دەیان جار نێژراون کورد زیندووە و نەمردووە ئیلامی ئاگر و سەنگەر لە فەرهەنگی گشت شەقامێک ترس و لەرزی هاوێشتە دەر هاواری کرد دیکتاتۆری بەخوێن تینوی شاری تاران کە فەس بێنی سنوورەکان ئەخەینە ژێر سێبەری باڵ ڕەشەبابیت ئەبین بە بەردی ڕوش و سەخت کۆماری سێدارە و پەتبی بۆت ئەبین بە ئاودانان ببیت بە ئاگر و ئاسن ببیت بە ئاگر و ئاسن لێت ناترسین ئەچکەین بە تۆزی سەربانان بەدرێژی ژین من ئامادەم بۆنی مەنگی مەینەت ڕادام بەدرێژی ژین من
لە چاومدایە وەکو لافا و بێتە خوار هاتە ڕۆژی ئازایەتی فلمێ چاوێم ناسەڕم کوژێتەوایە باوەڕم بابای ئازادی نەبێ بە هیچ بایەک ناگڕم ئەی نیشتیمانم ڕوح و جانم هەر بە فیداتە کەفنی ئاڵای شەهیدان نەبێ کەفن بۆ خۆم ناکڕم گەرچی تووشی ڕەنجەڕۆی و حەسرەت و دادم ئەمن قەت لە دەست ئەم چەند خەزم ڕانا بەزێ ماردم ئەمن گەرچی تووشی ڕەنجەڕۆی و حەسرەت و دادم ئەمن قەت لە دەست ئەم چەند خەزم ڕانا بەزێ ماردم ئەمن من لە لۆمە و دانە و زنجیر و داربادم نییە از کرانه کوه تا هنوز گفتن تو تشنگان عرب در میزان گفتن تو دایه دایه به لب رمضان گفتن تو آزادی سرودت لب به لب میرسد فردا شد خورشیدم شب به شب میرسد
نگرانی از تراژدی کوبانی به رغم آتش‌بس میان کردها و دمشق. امروز 25 ژانویه 2026 قرار است در مناقشه اخیر سوریه سلاح‌های ارتش این کشور و نیروهای کرد برای 2 هفته دیگر خاموش بمانند. در این مدت زندانیان داعش به عراق نگرانی از تراژدی کوبانی به رغم آتش‌بس میان کردها و دمشق. امروز 25 ژانویه 2026 قرار است در مناقشه اخیر سوریه سلاح‌های ارتش این کشور و نیروهای کرد برای 2 هفته دیگر خاموش بمانند. در این مدت زندانیان داعش به عراق منتقل می‌شوند، اما و کوبانی بدون برق، آب و اینترنت. در محاصره نیروهای احمد شرع است و علیرغم به اصطلاح آتش بس، ولی حمله نیروهای ارتش عربی جولانی علیه روستاهای اطراف کوبانی شروع شده. چند ساعت پس از پایان رسمی آتش بس میان نیروهای دولتی و نیروهای دموکراتیک سوریه SDF، وزارت دفاع این کشور از تمدید توافق برای 15 روز دیگر خبر داد. نیروهای دموکراتیک سوریه با محوریت کردها نیز این خبر را تایید کردند. به گفته SDF، این تصمیم با میانجیگری بین المللی اتخاذ شده است. وزارت دفاع سوریه اعلام کرده که هدف از تمدید آتش‌بس تسهیل انتقال زندانیان وابسته به گروه تروریستی دولت اسلامی داعش به عراق بوده است. دولت انتقالی سوریه در هفته‌های گذشته به شکل نظامی در مناطقی در شمال شرق این کشور که تحت کنترل کردها بود وارد عمل شد. در جریان این درگیری‌ها، نیروهای دولتی توانستند بخش‌های وسیعی از این مناطق را دوباره تحت کنترل حکومت مرکزی درآورند. در این میان، شهر کردنشین کوبانی به طور کامل به محاصره ارتش سوریه درآمده است. از سرگیری استخراج نفت توسط دمشق. زمینه این تصمیم کشمکش قدرت میان SDF و دولت انتقالی سوریه بر سر ادغام نیروهای ائتلاف دموکراتیک با محوریت کردها در ساختار حکومتی سوریه است. SDF در روزهای اخیر از مناطقی در شمال شرق کشور که در نبرد با داعش تصرف کرده بود، از جمله مناطق غنی از انرژی و منابع طبیعی عقب نشینی کرده است. این مناطق اکنون در اختیار ارتش سوریه قرار دارد. شرکت‌های دولتی نیز طبق گزارش خبرگزاری دولتی سانا، ارسال نفت استخراج شده به پالایشگاه‌های هومس و بندر بانیاس در غرب سوریه را از سر گرفتند. انتقال زندانیان داعش به عراق در شمال شرق سوریه، زندانها و اردوگاه‌هایی قرار دارند که محل نگهداری اعضای داعش و خانواده‌هایشان هستند. این اردوگاه‌ها و زندانها تا همین اواخر تحت کنترل نیروهای کرد بودند، اما اینک نیروهای دولتی کنترل برخی از آنها را در دست گرفتند. در پی درگیری‌های اخیر، نگرانی‌هایی درباره از دست رفتن کنترل بر این مراکز و زندانیان وجود داشت و گزارش‌هایی نیز از فرار برخی زندانیان منتشر شده بود. احمد شرع، جهادگرای سابق و رئیس جمهوری موقت کنونی سوریه، یکشنبه گذشته به همراه مظلوم عبدی، فرمانده SDF، توافق آتش‌بس را امضا کردند. بر اساس این توافق که از سه‌شنبه گذشته قدرت اجرایی می‌یافت، قرار بود اداره خودگردان کردها و نیروهای شبه نظامیش در شمال و شمال شرق سوریه در ساختار دولت مرکزی ادغام شود.
همچنین قرار است دولت سوریه مسئولیت زندانیان داعش را که تاکنون در اختیار کردها بوده بر عهده بگیرد. ایالات متحده در چارچوب این آتش‌بس انتقال ده‌ها زندانی داعش به عراق را آغاز کرده است. هدف این است که تا 7000 زندانی داعشی به کشور همسایه سوریه منتقل شوند. به گفته مقام‌های عراقی، این افراد دارای تابعیت عراقی و نیز تابعیت‌های خارجی هستند. آلمان قصد بازگرداندن اتباع زندانی خود را ندارد. بر اساس راپورتی از دویچ اوله آلمان، طبق اعلام سازمان امنیت داخلی آلمان موسوم به اداره حفاظت از قانون اساسی، بر پایه اطلاعات نهادهای اطلاعاتی این کشور، پیش از آغاز عملیات نظامی اخیر، حدود 40 نفر با تابعیت آلمانی در بازداشت نیروهای کرد بودند. روشن نیست که آیا این افراد نیز به عراق منتقل خواهند شد یا نه. سخنگوی وزارت خارجه آلمان اعلام کرده است که در حال حاضر برنامه‌ای برای بازگرداندن این مردان وجود ندارد. آتش‌بس میان ارتش و نیروهای دموکراتیک سوریه با محوریت کردها که ابتدا برای 4 روز تعیین شده بود، شنبه گذشته ساعت 20 به وقت محلی به پایان رسید. پیشتر، به رغم انتشار گزارش‌هایی درباره تمدید آتش‌بس، بیانیه‌ای رسمی در این خصوص منتشر نشده بود. تنها 3 ساعت پس از پایان آن بود که وزارت دفاع سوریه تمدید 2 هفته‌ای آتش‌بس را اعلام کرد. اعلام بسیج عمومی توسط کردها. یگانهای مدافع خلق یپگ و یگانهای مدافع زنان یپژ که ستون فقرات نیروهای دموکراتیک سوریه را تشکیل می‌دهند، پیش از تمدید آتش‌بس فراخوان بسیج عمومی صادر کردند و از تمامی کردها خواستند تا برای دفاع از کردستان سوریه، روژاوا، خود را به شمال این کشور برسانند. این فراخوان در واکنش به پیشروی‌های ارتش دولت موقت و خروج نیروهای عرب متحد SDF از این ائتلاف صادر شد. به گزارش رسانه‌های محلی، تاکنون صدها جوان از اقلیم کردستان عراق، ترکیه و حتی کردهای ایرانی خود را برای دفاع از روژاوا به شمال سوریه رساندند. بر اساس گزارش‌ها، روزانه اتوبوس‌های مملو از داوطلبان از شهرهایی مانند اربیل و سلیمانیه به مرز سوریه می‌رسند. مقام‌های کرد اعلام کردند که فراخوان بسیج عمومی برای تقویت موقعیت دفاعی صادر شده است. نگرانی از تکرار تراژدی کوبانی. شهر کوبانی، نماد جهانی شده مقاومت کردها در برابر داعش، اکنون تحت محاصره نیروهای دولت موقت سوریه قرار گرفته و وضعیت انسانی در آن به مرز فاجعه رسیده است. کمبود سوخت، مواد غذایی و دارو منجر به مرگ حداقل 4 نفر از جمله کودکان بر اثر سرما در روزهای اخیر شده و حدود 150,000 غیرنظامی بدون دسترسی به خدمات اساسی گرفتار شدند. سازمان ملل متحد و گروه‌های امدادی و حقوق بشری گزارش دادند که محاصره کوبانی توسط نیروهای احمد شرعه باعث قطع آب و برق و اینترنت شده و ساکنان این شهر در مدارس و مساجد پناه گرفتند. کوبانی از سپتامبر 2014 تا ژانویه 2015 صحنه نبردهای سنگین میان نیروهای کرد و اعضای داعش بود. مقاومت تاریخی کردها در برابر تروریست‌های دولت اسلامی با حمایت ائتلاف بین المللی به رهبری آمریکا به شکست داعش در این منطقه انجامید. این مقاومت تاریخی کوبانی را به اسطوره جهانی مقاومت در برابر داعش بدل کرد. آوارگی در آوارگی. وضع اسفبار قامشلو در چنین شرایطی، شهر قامشلو واقع در شمال استان هسکه به پناهگاهی برای 10,000 آواره تبدیل شده است که بسیاری از آنها برای چندمین بار ناگزیر از جابجایی شدند. طبق گزارش دفتر هماهنگی امور انسانی و آوارگان مناطق خودگردان، در روزهای گذشته بیش از 20,000 نفر به شمار آوارگانی که به این منطقه پناه بردند افزوده شده است.
آوارگان افرین که پس از اشغال این شهر توسط ترکیه در سال 2018 به منطقه شهبا واقع در شمال حلب پناه برده و تا دسامبر 2025 عمدتاً در آنجا مانده بودند، پس از سقوط اسد به محله‌های شیخ مقصود و اشرفیه در حلب رفتند. این آوارگان که در پی حمله ارتش در اوایل ماه جاری ژانویه به رقه جابجا شده بودند، اخیراً بار دیگر به حسکه و سپس به قامشلو منتقل شدند. خانواده‌ها در مدارس، مساجد و مراکز موقت اسکان داده شدند، اما زمستان سخت شرایط را وخیم‌تر کرده است. مقام‌های اداره خودگردان روژاوا هشدار دادند که بدون کمک‌های پایدار، بحران انسانی در این منطقه تشدید خواهد شد. کردها چه می‌خواهند؟ نیروهای دموکراتیک سوریه به نمایندگی از کردها درخواست‌های مشخصی را برای پایداری آتش‌بس مطرح کردند. درخواست‌هایی که تاکنون پاسخ مثبتی از دمشق نگرفته است. حفظ خودمدیریتی محلی در چارچوب سوریه متحد، ادغام نیروهای SDF در ارتش سوریه بدون از دست دادن هویت کردی، تضمین حقوق اقلیت‌ها در قانون اساسی جدید و خروج نیروهای ترکیه از مناطق اشغالی همچون افرین و سریکانی، رئوس مطالبات کردها را تشکیل می‌دهد. آنها همچنین خواستار کمک بین‌المللی برای بازسازی منطقه و انتقال امن زندانیان داعش هستند. در مقابل، دولت موقت در دمشق که روابط تنگاتنگی با ترکیه به عنوان دشمن دیرینه نیروهای دموکراتیک سوریه دارد، بر ادغام کامل نیروهای SDF به صورت منفرد در ارتش اصرار دارد و آن را امری ضروری برای وحدت ملی می‌داند. مذاکرات با میانجیگری آمریکا ادامه دارد، اما به گفته منابع دیپلماتیک، اختلافات عمیق نشانگر شکنندگی آتش‌بس است. مند نیروهای دموکراتیک سوریه که مورد حمایت آمریکا بود، در پیروزی نهایی بر داعش در سال 2019 نقشی تعیین کننده ایفا کرد. اما دولت دونالد ترامپ، رئیس جمهوری آمریکا، اکنون از دولت انتقالی احمد شرعه حمایت می‌کند. احمد شرعه، جهادگرای سابق، رهبری گروه اسلامگرای هیئت تحریر شام را با نام ابو محمد جولانی بر عهده داشت. گروهی که در دسامبر 2024 بشار اسد، دیکتاتور سابق سوریه را سرنگون کرد. وزارت خارجه آمریکا جولانی را در ماه مه 2013 در فهرست تروریست‌های جهانی خود قرار داده و 4 سال بعد نیز جایزه‌ای $10 میلیون برای دستگیریش تعیین کرده بود. دولت اسلامگرای انتقالی احمد شرعه متهم به نقض حقوق بشر و کمکاری در تأمین امنیت اقلیت‌هایی چون علویان، دروزی‌ها و کردهاست. وضعیت حقوق بشر در سوریه همچنان از نظر نهادهای مستقل بین‌المللی شکننده ارزیابی می‌شود. برای کاملیای انتخابی فرد، از رضا شاه تا ولی فقیه، تداوم نظم قومی قبیله‌ای قدرت در ایران. نه به خاطر اهمیت ایران، بلکه تنها برای عیان شدن جهالت.
اگر بخواهیم صادقانه به تاریخ معاصر ایران نگاه کنیم، باید بپذیریم که مسئله اصلی ما نه صرفاً این رژیم یا آن رژیم، بلکه تداوم یک منطق واحد قدرت است. منطقی که از رضاشاه تا جمهوری اسلامی با چهره‌های متفاوت اما روحی یکسان بازتولید شده است. خود خدامنشی متمرکز، تک صدا، غیر پاسخگو و متکی بر تقدس فرد پهلوی اول. مدرنیزاسیون بدون شهروند. رضاشاه دولتی مدرن ساخت، اما جامعه‌ای مدرن نساخت. راه آهن، ارتش، ثبت احوال و دانشگاه ایجاد شد، اما نهاد پاسخگویی شکل نگرفت. جامعه مدنی سرکوب شد، سیاست به فرمان تقلیل یافت. در این مدل شاه نه نماینده ملت بلکه کدخدای کل کشور بود، کسی که میدید، تصمیم میگرفت و پاسخ نمیداد. این همان منطق اقتدار قبیله‌ای است که فقط لباس دولت ملت پوشیده است. مدرنیزاسیون بدون دموکراسی، یعنی قبیله با یونیفرم. پهلوی دوم، اسطوره‌سازی نه نهادسازی. محمد رضا شاه به جای اصلاح این نقص بنیادین آن را عمیق‌تر کرد. حزب واحد، رستاخیز، تقدس شخص شاه، تقلیل سیاست به وفاداری، حذف تدریجی هر صدای مستقل. شاه خود را پدر ملت می‌دانست، نه پاسخگوی ملت. این دقیقاً همان الگوی ریش سفیدی سیاسی است، جایی که مشروعیت از تاریخ و خون می‌آید، نه از قرارداد اجتماعی. نتیجه روشن بود. جامعه‌ای که تمرین نقد نکرده در لحظه بحران یا منفجر می‌شود یا به دام اقتدار جدید می‌افتد. جمهوری اسلامی، خوداقدام‌نشی در لباس دین. جمهوری اسلامی برخلاف ادعایش گسست از گذشته نبود. تداوم همان منطق با زبان دینی بود. ولایت فقیه مساوی کدخدای مقدس، شورای نگهبان مساوی صافی طایفه، بیعت جایگزین، رأی مؤثر نقد برابر ارتداد یا دشمنی. اینجا هم پاسخگویی بی‌معناست. تک صدایی وحدت نامیده می شود. شایستگی قربانی وفاداری می شود. تفاوت پهلوی و جمهوری اسلامی در لباس ایدئولوژی است، نه در منطق قدرت. شاه پرستی امروز، بازگشت ناخودآگاه به قبیله. شاه پرستی معاصر بیش از آنکه پروژه‌ای سیاسی باشد، واکنش روانی به ترس از مسئولیت جمعی است. در این گفتمان رهبر نقد نمی شود، امید می شود. برنامه جای خود را به نام خانوادگی می دهد. گذشته تطهیر و اسطوره می شود. شکست‌ها به گردن مردم نفهم می افتد. این دقیقاً همان منطق قبیله‌ای است. ما اگر شکست خوردیم چون به کدخدا گوش نکردید. سلطنت طلبی بی پاسخگو، نه آلترناتیو جمهوری اسلامی، بلکه همزاد تاریخی آن است. مسئله واقعی ناتوانی در پذیرش شهروندی ایران. بارها حکومت عوض کرده، اما هنوز با شهروند بالغ آشتی نکرده است. تا زمانی که پرسش را بی احترامی بدانیم، رهبری را مقدس کنیم و شایستگی را فدای تبار و نام کنیم. هر نظامی، شاه، شیخ یا ژنرال به همان سرنوشت دچار خواهد شد. جمع‌بندی نهایی. مشکل ایران فقدان شاه خوب یا شیخ خوب نیست. مشکل ذهن کد خدامنشانه است که قدرت را می‌پرستد و مسئولیت را پس می‌زند. دموکراسی از صندوق رأی شروع نمی‌شود. از لحظه‌ای شروع می‌شود که جامعه جرأت کند به رهبرش بگوید پاسخ بده.
خشونت سیاسی و قدرت خیابانی. شاید فکر کنید این فقط یک مشکل محلی است، اما امروز می‌خواهیم نشان دهیم چطور این پدیده در سراسر جهان به عنوان ابزاری برای کنترل اجتماعی عمل می‌کند. خیلی جالبه که این موضوع رو مطرح کردی. به نظر میرسه این یک الگوی تکرار شونده در تاریخ معاصره. دقیقاً. و نکته جالب اینجاست که از همون ابتدا ما شاهد یک نوع ائتلاف نانوشته بین قدرت رسمی و گروه‌هایی از نیروهای اجتماعی بودیم که عمدتاً پایگاه مستقلی نداشتند. و این گروه‌ها معمولاً آماده اعمال خشونت در خیابان‌ها بودند. درسته؟ بله. و این یک انتخاب استراتژیک بود. ببینید، وقتی یک حکومت نمیتونه رضایت عمومی رو جلب کنه، دو راه داره. یا استفاده از نیروهای رسمی مثل پلیس و ارتش، یا استفاده از نیروهای غیر رسمی. و مسلماً استفاده از نیروهای غیر رسمی هزینه کمتری داره و مسئولیت پذیری هم کمتره. دقیقاً. و جالب اینجاست که این الگو در کشورهای مختلف تکرار شده. مثلا در آلمان نازی نیروهای SA که به لباس قهوه‌ای ها معروف بودند، دقیقاً همین نقش رو داشتند. و در این کارو می‌کردند، نه؟ بله، و حتی امروز هم در بسیاری از کشورها این الگو ادامه داره. مثلا طبق گزارش‌های سازمان‌های حقوق بشری در دهه گذشته بیش از 40 کشور از گروه‌های شبه نظامی غیر رسمی برای سرکوب استفاده کردند. پس میشه گفت این یک استراتژی جهانی برای کنترل اجتماعیه. دقیقاً. و نکته مهمتر اینه که این گروه‌ها فقط ابزار خشونت فیزیکی نیستند. اونها یک فرهنگ خاص رو هم ترویج می‌کنند. فرهنگی که شامل افترا، پرونده‌سازی و شیطان‌سازی مخالفان میشه. و این فرهنگ به تدریج در جامعه نفوذ میکنه و تبدیل به یک هنجار میشه. بله. و این خطرناکترین بخش ماجرا است، چون حتی وقتی خشونت فیزیکی تموم میشه، این فرهنگ باقی میمونه و نسل به نسل منتقل میشه. پس راه حل چیه؟ چطور میشه با این پدیده مقابله کرد؟ اولین قدم شناخت و درک این مکانیزم است. ما باید بفهمیم که چطور این سیستم کار میکنه. دوم، باید مراقب باشیم که در مقابله با این پدیده خودمون به همون روش‌ها متوسل نشیم. یعنی حفظ اصول اخلاقی در عین مبارزه با بی‌عدالتی. دقیقاً. و این شاید سخت‌ترین بخش ماجرا باشه. ولی تجربه نشون داده که تنها راه پایدار برای ایجاد تغییر مثبت در جامعه همینه. و شاید این درسی باشه که باید از تاریخ بگیریم. بله، و امیدوارم این گفتگو تونسته باشه کمک کنه به درک بهتر این پدیده و راه‌های مقابله با اون.